سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره گوشی پوکو F4 GT رو با هم بررسی بکنیم و همین ابتدای ماجرا میتونم بهتون بگم که نسبت به اون پولی که پرداخت میکنید سخت افزار خیلی خوبی داره این گوشی، ارزش خریدش قشنگ بالاست و در زمانی که من دارم ویدیو رکورد میکنم این تیر ماه سال 1401 قیمتش حدود 16 میلیون تومنه. این گوشی 2 ماه پیش معرفی شده و خب توی این بازه قیمتی میتونید 2 تا رقیب دیگر هم براش متصور بشید. یکی از همین برند شیائومی یا یه جورایی برند مادرش شیائومی 12X که بسیار گوشی خوبیه و خب اگر یه مقدار بیشتر هزینه بکنید نزدیک 1-2 میلیون تومن میتونید یه نگاهی به سامسونگ گلکسی S21 FE بندازید که جداگونه بررسیش کردم. اونم بسیار گوشی خوبیه با ویژگی‌های متفاوت که میتونه جزو گزینه‌هاتون باشه. خب از طراحی اون شروع میکنم که پوکو اومده توی این گوشی از فلز و شیشه استفاده کرده، خیلی خوش ساخته. طراحی یه مقدار شلوغ‌تری داره، ماژور دوربین مستطیل شکل رو داریم و خب فلش LED که توی حالتی مثل رعد و برق قرار گرفته که جذاب، مخصوصا برای کسایی که دوست دارن یه گوشی گیمینگ داشته باشن. و خب البته 2 تا تریگر که پوکو برای این گوشی در نظر گرفته که میتونه تجربه بازی کردن با اون رو خیلی لذت بخش بکنه. 2 تا سویچ هم کنار این 2 تا تریگر وجود داره که هر وقت که در واقع نیاز نداشتید به اونا میتونید اون سویچ ها رو بزنید و تریگرها میرن داخل. هم ظاهر خیلی تر و تمیزتری به خودش میگیره، هم دیگه مزاحمتون نمیشه. سمت راست پاور باتن رو داریم که سنسور اثر انگشت هم طبیعتا اونجا قرار گرفته، سرعت نسبتا بالایی داره. بالای گوشی آیرا بلاستر رو داریم به همراه 2 تا اسپیکر. 2 تا اسپیکر هم پایین گوشی قرار گرفتن. 4 تا اسپیکر داره این گوشی که توسط JBL تیون شده و واقعا کیفیت صدای خیلی بالایی رو در اختیارتون قرار میگیره. جایگیریش هم اینجوریه که موقع بازی کردن در واقع دستاتون جلوی اون اسپیکر رو بلاک نمیکنه و قشنگ صدا رو میتونید بشنوید. سمت چپ هم درگاه سیم کارت رو داریم که 2 تا سیم کارت میتونید قرار بدید بدون درگاهی که بتونید مموری میکرو اس رو اونجا قرار بدید و ظرفیت داخلی این گوشی رو افزایش بدید. این نسخه‌ای که اینجا دست من 256 گیگابایت حافظه داخلیشه و البته دکمه برای کم و زیاد کردن صدا هم سمت چپ قرار گرفته چون که سمت راست دیگه جا نیست به خاطر اون 2 تا تریگری که بهتون گفتم. و پایین گوشی هم پورت USB Type-C رو داریم که میتونید گوشی رو وسیله اون شارژ بکنید. یه باتری 4700 میلی آمپر ساعتی هم توی این گوشی وجود داره که در واقع 2 تا سل مجزاه و خیلی ظرفیت بالایی رو نداره، شاید به زحمت یه روز بتونه باهاتون همراهی بکنه، ولی از اون ور ماجرا یه شارژر 120 واتی توی جعبه گذاشتن که واقعا فوق العاده است و سرعت خیلی بالا میتونه گوشیتون رو شارژ بکنه. نزدیک 20 دقیقه گوشی از 0 تا 100 شارژ میشه، واقعا عالیه. یعنی شما گوشی رو میزنی به شارژ میری یه لیوان چای میخوری برمیگردی میبینی که کامل شارژ شده. خیلی فوق العاده است. یه جورایی ممکنه توی سبک زندگی آدم حتی تاثیر بذاره این ماجرا، مخصوصا برای کسایی که خیلی از گوشیشون کار میکشن. یک کابل شارژ USB Type A به USB Type C هم توی جعبه وجود داره، خیلی بلنده. سرش هم 90 درجه است، تی شکله که کمک میکنه که موقع بازی کردن اونم در واقع اذیتتون نکنه و یه جورایی پوکو خیلی در نظر گرفته کسایی که میخوان با این گوشی بازی بکنن، تمام اون جنبه‌های مختلف رو در نظر گرفته که این خیلی کمک میکنه که تجربه بازی کردن خیلی فوق‌العاده‌ای رو با این گوشی داشته باشید. وزنش هم 210 گرمه، گوشی سبکی نیست اصلا، ولی خب در این حال به نظرم گوشی خوش دستیه. اگر بتونید با اون وزنش کنار بیایید فکر نمی‌کنم که مشکل خاصی رو داشته باشید. توی جعبه کاور شفاف هم قرار دادن که خب دمشون گرم، ولی اتفاقی که میفته اینه که وقتی کاور رو استفاده میکنید موقع بازی کردن و فشار دادن این دکمه‌های تریگر دیگه مثل سابق اون کی ترول قبلی رو ندارن و به زحمت میتونید اونها رو فشار بدید. برای موقع بازی کردن یه جوری باید کاور رو در بیارید که خب این نکته رو باید حتما بهش توجه بکنید که شاید خیلی برای کسایی که این گوشی رو برای بازی کردن میخوان تهیه بکنن اون کاوره آپشن به درد بخوری نباشه. خب بریم سراغ عملکردش و باید بهتون بگم که با یکی از بهترین گوشی‌های دنیای اندروید از نظر عملکردی طرفیم که چیزی نیست که نتونه اجرا بکنه. بهترین رو تصور بکنید. چیپستی که توی این گوشی استفاده شده اسنپ دراگون 8 نسل 1 و واقعا توان پردازشی خیلی فوق‌العاده‌ای رو در اختیارتون قرار میده. 12 گیگابایت هم رم اونه که دیگه واقعا فوق‌العاده است. چرخیدن توی منوها به شدت روونه، میتونید اصلا شنا بکنید توی این گوشی،
خیلی سرعت بالایی رو داره. منم بازی مختلف رو روش تست کردم، کال آف دیوتی، پابجی، دتریگر 2، مدرن استرایک یا حتی آسفالت 9 رو من باش بازی کردم. اولا اینکه این دکمه‌های تریگر خیلی کمک میکنن که سریعتر و با تمرکز بالاتری بتونید بازی بکنید. دوم اینکه خیلی راحت همه اونا رو اجرا میکنه. خب در مورد گرم کردنش یه سری در واقع سوالاتی ممکنه وجود داشته باشه که خب باید بهتون بگم که دماش نزدیک 38 تا 42 درجه تغییر میکنه که ممکنه یه مقدار زیاد باشه، یه مقدار فراتر از گرمای نورمال، که پیشنهاد میکنم اگر میخواید فریم ریتتون توی بازی کردن ثابت بمونه حتما از یک خنک کننده استفاده بکنید که باعث میشه اون تجربه بازی کردنتون خیلی نرم و روون باشه، بدون افت فریم باشه که ممکنه برای بعضی این موضوع خیلی مهم باشه. باید دقت بکنید که این گوشی با اندروید 12 و رابط کاربری MIUI 13 شیائومی عرضه میشه و یه پنلی داره که موقع گیمینگ کمک میکنه که بتونید تنظیمات دلخواهتون رو اعمال بکنید و خیلی اتفاق مثبتی که راجع به این گوشی افتاده. میرسم به صفحه نمایشش. خب اندازه 6 ممیز 67 اینچه، از نوع اولد، خیلی رنگای خوبی داره، خیلی صفحه نمایش خوبی، رزولوشن فول اچ دی پلاس داره و از استاندارد HDR10 پلاس پشتیبانی میکنه. رفرش ریتش 120 هرتزی. دیگه واقعا چه انتظاری رو میشه از این صفحه نمایش داشت. تقریبا همه آپشنا رو داره و روشنایی اون تا 800 نیت افزایش پیدا میکنه که ممکنه یه جورایی پاشنه آشیلش باشه، ولی خب 800 نیت نسبتا مناسبه. حتی توی نور خورشید هم میتونید با گوشی به راحتی کار بکنید، اما خب توی فضای داخلی خیلی ایدئال تره و برای قشر هدف این گوشی، یعنی کسایی که میخوان باش بازی بکنن، شاید خیلی موضوع مهمی نباشه، چون اکثر گیمرها توی فضای داخلی احتمالاً با گوشی بازی میکنن. باید دقت بکنید که این صفحه نمایش فوق العاده با گوریلا گلاس ویکتوس پوشونده شده و خب به این زودی‌ها قرار نیست که آسیبی ببینه و کلاً تجربه تماشای فیلم و بازی کردن توش خیلی تجربه خوشایندیه که میتونه یه جورایی ویژگی خیلی مثبت نسبت به رقبا محسوب بشه. پوکو F4 GT سیستم سه‌گانه دوربین رو داره، دوربین اصلی 64 مگاپیکسلی، دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی و البته دوربین ماکرو 2 مگاپیکسلی که کیفیت خوبی نداره و همین اول ماجرا اونو میذاریم کنار و به نظر بهتره وقتمون رو برای این دوربین ماکرو تلف نکنیم. ولی خب دوربین اصلی 64 مگاپیکسلی اون سنسور IMX 686 سونی رو داره که توی خیلی از گوشی‌ها استفاده شده، مثلا گوشی ایسوس زنفون 8 یا گوشی سامسونگ گلکسی M62 یا حتی گوشی ردمی K50 گیمینگ که از نظر ظاهری بسیار شبیه این گوشیه. و خب باید بهتون بگم که توی نور کافی میتونید عکسای خیلی خوبی رو باهاش ثبت بکنید، خیلی رنگا طبیعی به نظر میرسن، عکس‌ها آماده به اشتراک گذاشتنن و جزئیات توی اونا واقعا به اندازه کافی وجود داره. ولی وقتی که نور یه مقدار کم میشه خب خیلی نباید روش حساب باز بکنید، قشنگ کیفیت عکس افت میکنه و شاید برای عکاسی توی نور کم آپشن‌های بهتری توی این بازه قیمتی وجود داشته باشن. دوربین دوم اولترا واید هم که واقعا کیفیت اصلا جالبی نداره و اصلا نمیتونه با دوربین اصلی همگام بشه، قشنگ متفاوته، کیفیتش یهویی افت پیدا میکنه و خیلی به نظرم نمیتونید روش حساب باز بکنید. که خب همونطور که بهش اشاره کردم میتونید برید سراغ گوشیایی که به جای اینکه عملکرد بهتری داشته باشن بتونن کیفیت عکاسی بالاتری رو در اختیارتون قرار بدن. و خب یه نکته که وجود داره اینه که دوربین اصلی این گوشی OIS نداره و همین ماجرا میتونه یکی از دلایلی باشه که توی نور کم نتونه عکسای خیلی خوبی رو ثبت بکنه. تصویربرداری با این گوشی هم به رزولوشن 4K محدود میشه و خب همونطور که بهش اشاره کردم OIS نداره، بنابراین ممکنه که این مقدار ویدیوهاتون لرزش داشته باشن که این نکته رو حتما باید بهش توجه بکنید. ولی خب کیفیت اون ویدیویی که بهتون میده کیفیت نسبتا خوبیه. یه دوربین سلفی 20 مگاپیکسلی داره که توی همین بازه قیمتی من دیدم گوشیایی رو که کیفیت عکسای سلفیشون از این گوشی بالاتره، ولی خب اینجوری هم نیست که خیلی کیفیت بدی داشته باشه، میتونه کارتون را بندازه. میرسم به سوالاتی که در مورد این گوشی وجود داره. پرسیدن که بین گوشی پوکو F4 GT و شیائومی 11T Pro به نظر کدوم یکی انتخاب بهتری؟ خب قیمتاشون که با هم یه مقدار اختلاف دارن، ولی از بابت عملکردی قطعاً گوشی پوکو F4 GT عملکرد بهتری رو در اختیارتون قرار میده به نظر من، ولی برای عکاسی گوشی شیائومی 11T میتونه خیلی ابزار
بهتری رو باشه. سوال دوم اینه که بین گوشی پوکو F4 GT و شیائومی 12X کدومی که میتونن انتخاب بهتری باشن. اونم دقیقاً همین فرمیه. توی گوشی شیائومی 12X میتونید تجربه عکاسی بهتری رو داشته باشید، ولی از نظر عملکردی پوکو F4 GT به نظرم عملکردش خیلی بهتره. ولی خب من شخصاً طراحی شیائومی 12X رو به پوکو F4 GT ترجیح میدم. خب در نهایت باید بهتون بگم که پوکو F4 GT یه گوشی بسیار قدرتمنده که میتونه انتخاب خوب برای کسایی باشه که میخوان حرفه‌ای با گوشی بازی بکنن. ولی خب پیشنهاد میکنم توی پارانتز که حتما از یه خنک کننده هم استفاده بکنید که اون تجربه بازی کردنتون تجربه خیلی فوق‌العاده‌ای باشه. صفحه نمایش خیلی خوبی داره، دوربینای معمولی، ظرفیت باتری معمولی، ولی خب یه شارژر بسیار سریع و خب چیپستی که خیلی قدرتمنده و میتونه از پس انجام دادن هر کاری بر بیاد. توی کامنت ها نویسید که نظر شما در مورد این گوشی گیمینگ چیه و توی این بازه قیمتی سراغ این گوشی میرید یا بقیه گزینه‌هایی که وجود داره. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب هم میتونید ویدیو رو کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.